سعید دهقان، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از تورنتو با ما همراه هستند. خوش آمدید آقای دهقان. چه مواردی از نقض حقوق بشر در سال گذشته موجب شد تا شورای حقوق بشر به این نتیجه برسه که ایران همچنان به عنوان ناقض حقوق بشر باید تحت نظارت باشه؟ ببینید، وقتی در مورد نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی صحبت می‌کنیم، به نظرم سال گذشته خیلی تفاوت معناداری با 4 دهه گذشته نداره. شاید تفاوتش فقط در این باشه که میگن در مسئله ایرانی چو دزدی با چراغ آید، گزیده تر برد کالا. البته در مسئله مناقشه نیست، ولی خب وقتی یک حکومت توتالیته تجربه 4 دهه نقض حقوق بشر رو داشته باشه، خیلی طبیعیه که سالهای جدیدتر، آگاهانه تر و با تجربه تر از سالهای اولیه کارش میتونه حق مردم رو ضایع کنه. هرچند در خیلی از موارد نقض حقوق بشر در سال 1400 ما با یه خشونت اوریان مواجه شدیم که به نظرم نشون میده ظاهرا آقایون تعارف رو هم کلا گذاشتن کنار و حتی به همین قوانین نیمبند خودشون هم نمیخوان که عمل کنن. حالا از نقض حق تعیین سرنوشت مردم با انتصاب آقای رئیسی به عنوان رئیس دولت در لوای یک انتخابات فرمایشی که بگذریم، ما میتونیم برسیم به جرم‌انگاری گسترده، اعتراضات مسالمت‌آمیز مردمی در سال گذشته، کشتن شهروندان معترض، ببینید در مورد اعتراضات مردم خوزستان، کشاورزان اصفهانی و همینطور بازداشت‌های پارسال که خیلی شبیه به آدم‌ربایی بود، مثل بازداشت آقای حسین رونقی، خانم نرگس محمدی، حسین رزاق و خیلی از فعالان مدنی و سیاسی دیگه. همینطور موارد متعددی از حبس در تبعید رو ما دیدیم در سال گذشته که در تضاد کامل با همین قوانین نیمبند جمهوری اسلامی هست. در مورد بعضی از زندانیان سیاسی مثل زینب جلالیان، سپیده قلیان، آتنا دائمی و خیلی دیگه این اتفاق افتاده و یا انتقال عمدی زندانیان سیاسی به بیمارستان‌های روانی که پارسال هم باز رخ داده. همینطور گزارش‌های گسترده‌ای که پارسال از شکنجه دیدیم، اعترافات اجباری، سلول انفرادی و از همه خشن‌تر حدود 200 مورد اعدام معترضان و مخالفان در قالب‌های مختلف به ویژه کودکان یا افراد زیر 18 سال. اگه بخوایم به شکل موردی هم مواد خاص و مهم رو اشاره بکنیم، میتونیم به برخورد شدید امنیتی قضایی با دادگاهان سلامت اشاره کنیم در مورد فاجعه کرونا که با وجود اینکه اصل 34 قانون اساسی رو ما داریم در مورد دادگاهی، خب پرونده سنگینی برای خیلی از این دوستان و فعالان شکل دادن، یا جنایت عمدی که خب عمر مستند جناب محمد رسولوف هست در مورد کشته شدن یه شاعر آزادی خواه به نام بکتاش آبتین در زندان، که این هم برخلاف همین ماده 502 قانون آیندستی کیفریه که میگه وقتی زندانی بیمار هست اجرای مجازات باید به تعویق بیفته یا مجازات تبدیل به یک کیفر متناسب باشه نه زندان. چرا جمهوری اسلامی اینقدر به تعیین کمیسر حقوق بشر حساسیت داره؟ چرا مقامات جمهوری اسلامی حاضر به پذیرش جاوید رحمان نیستند؟ واقعیش اینه که من دلیل نمی حساسیت رو روی تعیین گزارشگر ویژه حقوق بشر اصلا متوجه نمیشم. به ویژه وقتی که خود آقایون در تمام ارکان حکومت هیچ حساسیتی رو نقض خود حقوق بشر در ایران نشون نمیدن. وقتی هم که بیانیه ستاد حقوق بشر قوه قضاییه رو میخونیم، میبینیم که فقط فرافکنی یا فرابه جلو درش هست. مثلا یه جا اجازه بدین از رو بخونم، نوشتن که جمهوری اسلامی بر مبنای الزامات دینی و اصول قانون اساسی به حمایت و ارتقای حقوق بشر ادامه خواهد داد، همان گونه که در 4 دهه گذشته نیز به پیشرفت‌های عدیده‌ای در این حوزه دست یافته است. این عبارت خیلی معناداره. حالا ما صرف نظر از اینکه اتفاقا بعضی از همون الزامات و اصول خودشون ناقض حقوق بشر هستن، اجازه بدید از آقایون بخوایم یا بپرسیم که فقط دو مورد از پیشرفت‌های عدیده‌ای که ادعا می‌کنن رو در این 4 دهه اشاره بکنن یا نام ببرن، حتی موردی فقط نام ببرن. واقعیتش اینه که مشکل ملت ما اینه که متأسفانه از اون طرف هم مجبوره با استاندارد دوگانه‌ای که در سیستم ضمانت اجرای سازمان ملل هست اون رو هم باید تحمل کنه. مثلا ما در عمل می‌بینیم که سازمان ملل وقتی به خاطر اینکه ایران نتونسته حق عضویتش رو پرداخت کنه، با قاطعیت اعلام می‌کنه که حق رأی جمهوری اسلامی رو در سازمان ملل تعلیق می‌کنیم و اتفاقا رو حرفش هم وای میسته و نتیجه هم می‌گیره. شما ببینید وقتی نوبت به سفر گزارشگر ویژه حقوق بشر به ایران میرسه و دولت جمهوری اسلامی راش نمیده، سازمان ملل مثل یه متولی میشه که خودش حرمت امامزاده رو نگه نمیداره و اجازه میده یکی از اعضاش یعنی جمهوری اسلامی به مصوباتش دهنکجی کنه و نماینده رسمیش رو به کشور راه نده. خب مگه ما نمیگیم آن کسا که حساب پاک است از محاسبه چه باک است؟ واقعیش اینه که همونجور تو بخش ورزشی هم همونجور سازوکارهای بین‌المللی شما نگاه بکنید، وقتی اراده میکنن یه شبه روسیه رو از اکثر رویدادهای ورزشی محروم میکنن، بله. ولی وقتی نوبت به برخورد طالبانی جمهوری اسلامی با زنان تماشاگر ایرانی میرسه، اکثر اول قاطعی از فیفا ما نمیبینیم، اونم در شرایطی که خود طالبان هم ظاهرا به این رفتار غیر انسانی با زنان ایرانی واکنش منفی نشون داده. دقیقاً همینطوره.